ایمپلنت های دندونی توی فک ها کاشته میشن تا توانایی فرد برای جویدن رو بازسازی بکنن و همچنین نمای زیباتری به دهان بیمار بدن. ایمپلنت ها در واقع ساپورتی هستن برای دندون های مصنوعی در قالب روکش ها، بریج ها و دست دندون ها. توی این ویدیو در مورد ایمپلنت ها بیشتر صحبت میکنم. سلام، من زهیرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا دنتراپیه. من توی این چنل ویدیوهایی میسازم در مورد دندونپزشکی و مسائل مرتبط با بهداشت دهان و دندان. امیدوارم خوشتون بیاد و براتون مفید باشه. وقتی که شما یه دندون رو به دلیل یک صدمه‌ای که بهش وارد میشه یا یه بیماری که داره مثل پوسیدگی از دست میدید، طبیعتاً دچار یک سری عوارض میشید. عوارضی مثل تحلیل سریع استخوان، تغییراتی توی الگوی جویدن شما و همچنین اختلال توی صحبت کردن. بدیهیه که جایگزین کردن اون دندون از دست رفته با ایمپلنت میتونه به طور چشمگیری باعث بهبود کیفیت زندگی شما و همچنین سلامتیتون بشه. جالبه که بدونید نرخ موفقیت درمان ایمپلنت بیشتر از 90% گزارش شده و امروزه ترند علم دندونپزشکی هستش به دلیل استانداردهای بالایی که نسبت به سایر درمان‌ها داره. اما یک ایمپلنت چه اجزایی داره؟ به طور کلی ایمپلنت ها دارای 3 جزء هستن: فیکسچر، اباتمنت و روکش. فیکسچر ها در واقع همون بدنه های ایمپلنت هستن که درون فکین به روش جراحی کاشته میشن. اباتمنت ها اجزایی هستن که روی فیکسچر سوار میشن و در واقع واسطه‌ای هستن بین فیکسچر و روکش. و روکش ها هم در نهایت روی اباتمنت ها سوار میشن و نمای دندون طبیعی رو به ایمپلنت میدن. اما برای انجام درمان ایمپلنت در نظر داشتن یک سری ملاحظات الزامیه. مثلا شما باید بدونید که قبل از اینکه درمان ایمپلنتتون انجام بشه وضعیت سلامت عمومیتون به چه شکل هستش، چرا که میتونه تاثیر بذاره روی زمان پروسه ایمپلنتتون و همچنین اینکه این ایمپلنت بهتون چند سال کار بده. همچنین اگه سیگار میکشید باید بدونید که سیگار کشیدن روی موفقیت طولانی مدت ایمپلنت تاثیر منفی داره. من قبلا یه ویدیو راجع به سیگار کشیدن ریکورد کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. و نکته آخر تو این مورد این هستش که باید حتما بدونید که زمان بر پروسه ایمپلنت کردن و چند مرحله‌ایه. پس اگه آدم بی‌حوصله هستید سمت این درمان نرید، چون نیازمند صبر و حوصله هستش. خب تا اینجای ویدیو چطور بود؟ اگه ویدیو رو دوست داشتید لطفاً حتما لایک و سابسکرایب کنید. برای اطلاع از آپلودهای بعدی میتونید روی زنگوله کلیک بکنید و اگه نظری دارید خوشحال میشم که توی کامنت ها بهم بگید. میریم سراغ ملاحظاتی که پس از درمان ایمپلنت مهم هستش که حواستون بهشون باشه. مثلا یکیش این هستش که شما باید به صورت منظم دندونپزشکتون رو ویزیت بکنید. پس خیلی بهتر هستش که ایمپلنت رو جایی انجام بدید که توی اون شهر هستید یا بهتون نزدیکه. نکته بعدی این هستش که حتما باید مراقبت‌های بهداشتی از ایمپلنتتون داشته باشید. ایمپلنت کردن به این معنی نیستش که خداحافظی کنیم با مسواک و نخ دندون. اتفاقا باید این کار رو انجام داد به شکل صحیحش و به طوری که مناسب باشه برای ایمپلنت، چرا که ایمپلنت ها توی استخوان ها قرار داده شدن که خودشون ارگان های زنده ای هستن و اگه بهشون بی‌توجهی بشه و اون باعث گیر غذایی بشه طبیعتا میتونه ملتهب بشه و حتی باعث تحلیل استخوان هم بشه. و در نهایت میرسیم به مزایا و معایب این درمان. خب همونجوری که گفتیم از مزایای این درمان این هستش که باعث بازسازی قدرت جویدن فرد میشه و اینکه یک آدم بتونه راحت‌تر غذا بخوره خیلی تاثیر میذاره روی زندگی فرد. از مزایای دیگه‌ای که داره این هستش که زیبا هستش و خیلی موقع سخته که شما تشخیص بدید که این دندون طبیعیه یا مصنوعی. یه تاثیر مهم دیگه‌ای که داره و از مزیت‌های مهم ایمپلنت به حساب میاد این هستش که جلوگیری میکنه از تحلیل استخوان. این مخصوصا توی فک پایین مهم هستش، چرا که فک پایین داره یه کانال عصبی هستش که اگه استخوان تحلیل بره اون وقت ریسک ایمپلنت گذاشتن توی فک پایین بالا میره، چون ممکنه که به اون کانال عصبی برخورد بکنه و مثلا باعث بی‌حسی صورت شما بشه. و همه اینایی که گفتم در واقع باعث بهبود کیفیت زندگی فرد میشه. و البته یه سری معایب هم داره، چون هیچ درمانی ایدئال نیستش. مثلا اگه شما توی فک بالا میخواین ایمپلنت بذارید ممکنه باعث پارگی سینوس شما بشه، یا مثلا میتونه باعث کنده شدن اضافی استخوان سایت جراحی ایمپلنتتون بشه، یا ممکنه بعد از جراحی ایمپلنت احساس درد و ناراحتی داشته باشید، یا حتی وقتی که اون پروتزها یا روکش‌ها رو میذارید راضی نباشید از قدرت جویدنش و حس بکنید که ناکافی هستش. خب این معایب رو هم داره، ولی همونجوری که گفتیم نرخ موفقیت بالای 90% داره که همین قضیه این درمان رو قابل قبول و فراگیر کرده. امیدوارم مراقب خودتون و دندونای زیباتون باشید و حتما به فکر جایگزین دندون‌های از دست رفته‌تون باشید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب کنید، از نظراتتون توی کامنت‌ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. من 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که اگه دوست داشته باشید میتونید ببینید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.